سلام دوستان، خوش اومدید به این ویدیو. امروز میخوام درباره یه موضوعی صحبت کنم که شاید امنیت دیجیتال شما رو اصلا به خطر بندازه و زیر سوال ببره. اولین چیز اینه که فکر میکنید رمز عبور شما امنه. شما تا آخر این ویدیو رو نگاه کنید، کلا نظرتون رو عوض میکنه. خیلی از ما رمزایی میذاریم مثل 1 2 3 4 1 2 3 4 5 ABCD یا حتی 1 تا 8 یا حتی اسمهای ساده. ولی آیا میدونید که هوش مصنوعی میتونه به راحتی و زیر چند ثانیه این رمزها رو کرک کنه؟ حالا یه سایتی هست به نام بیت واردن که الان من داخلش هستم. میخوام اینجا براتون یک رمزی رو بگم، مثلا همون رمز 1 2 3 4 رو ببینید کمتر از یک ثانیه این رمز کرک میشه توسط هوش مصنوعی و توسط هر الگوریتمی. الان من یه کد پایتون هم نوشتم، یه کد خیلی ساده. خب ببینید این کد پایتونی که نوشتم همین الان رانش میکنم و همین 1 2 3 4 که اینجا گفتم ببینید توی چند ثانیه بهمون برمیگردونه. خب واسه من ران کنم کد پایتونمو. خب ببینید الان من فقط 1 2 راستی زده بودم، اینجا مثلا رمز اگه عوض کنم 1 2 3 4 بکنمش، ببینیم که چقدر طول میکشه که برگردونه برام. زیر 5 ثانیه. بله ببینید رمزو به همین سادگی برای ما کرک کرد با یک کد خیلی خیلی ساده. ببینید چند خطه، کلاً 17 خطه. کد من 17 خطه و با 17 خط من تونستم 1 2 3 4 حدس بزنم. حالا شما اصلا بگیریم 1 تا 8، اینجا بیام 1 تا 8 رو اگه تست کنیم ببینید دوباره زیر 1 ثانیه، یعنی هیچ فرقی نکرد. 1 تا 4 بزنید یا 1 تا 8، حتی 9 هم اضافه کنید، 10 هم اینجا بیام اضافه کنید، 11 هم اضافه کنید، تازه ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ثانیه کلا طول میکشه که این رمز هک بشه. حالا اگه بیاین آخرش یه حرف انگلیسی اضافه کنید 3 دقیقه میشه. 11 ثانیه شد 3 دقیقه. ولی اگه یک اضافه کنید دوباره همون 11 ثانیه میمونه. ببینید چند تا یک، من 3 تا یک که اضافه میکنم تازه 2 ثانیه به زمان هک شدنش اضافه میشه. یعنی من 3 تا یک اندازه 2 ثانیه. ولی اینجا حتی من اگه بیام اینا همه رو پاک کنم یه دونه A بذارم، حالا یه دونه A که نه 2 تا A بذارم بازم میشه 2 ثانیه. ادساین A بذارم بازم 2 ثانیه. این رمزا واقعا رمزای این هشتگ مثلا A بازم 2 ثانیه، چون دو کاراکتر برای راحتی میتونه اینا رو کرک کنه. BA مثلا بذارم، کل این رمز توی 2 دقیقه میشه هک بشه. حالا اگه ما یکم سخت‌ترش کنیم ببین همچین رمزی مثلا توی 17 دقیقه. شما بیاین اینجا و تو سایت بیت واردن برای خودتون رمزهایو بذارید و ببینید که چقدر طول میکشه که هک بشه. حالا من کدش هم نوشتم اینجا، من میتونم حتی اینجا رمزهای مختلفی بدم، ولی اگه رمزو من بیشتر بدم چون این کدم خیلی قوی نیست و الگوریتم خاصی نداره مطمئنا طول میکشه. مثلا اگه یه A اولش اضافه کنم سیوش کنم ببینیم چقدر طول میکشه. من دوباره کد رو ران کنم، مطمئنم خیلی زمان بیشتری میبره برام. ببینید بازم فکر کنم تو 5 6 ثانیه انجامش داد. حالا ما بیایم یه B بذاریم یه A دیگه دوباره تستش کنیم ببینیم چقدر طول میکشه. اینم فکر نکنم زیاد طول میکشه، ولی چون کاراکتراش زیاد میشه یک کوچولو این کد سختشه که بیاد سریع بیاد این مثلا رمزو پیدا کنه. ولی همین رمزو مثلا ABA 1 2 3 4 رو اگه مثلا با این الگوریتمی که این سایت داره ازش چیز میکنه کلا تو 11 ثانیه کرک میشه. حالا ما ببینیم شاید تو 11 ثانیه کرک کرد، نه بیشتر گذشت و هنوز رمز برامون در نیاورده. ولی طبیعتا این در میاره. این نهایت خیلی دیگه طول بکشه 1 دقیقه دیگه رمز رو ما میده و به همین راحتی کرک میشه. حتی رمزهای خیلی پیشرفته ترم با الگوریتم‌های هوش مصنوعی که الان وارد شدن، حالا من یه کد ساده بوده، این اصلا ملاک من نیست، با ابزارهای پیشرفته تر و الگوریتم‌های هوش مصنوعی راحت میتونن رمزهای پیچیده شما رو هم هک کنن. حالا ما با چیکار کنیم در این زمینه که به همین راحتی هک نشیم؟ میتونی از ترکیب حروف بزرگ و کوچیک و اعداد و نمادها، حتما دقت کنید که نمادها هم باید داشته باشید، مثل علامت دلار، هشتگ، ادساین یا مثلا مثبت منفی درصد. از اینا اگه استفاده کنید و رمزتون طولانی باشه کرک شدنش سخت تره، حتی به وسیله اون الگوریتم های هوش مصنوعی. ببین الان مثلا من همینجا بخوام یه رمزی بذارم و تستش کنم، اینجا یه بزرگ مثلا A 87 2 تا 15 یه بزرگ. ببینید این رمزی که من الان گذاشتم
1 سال طول میکشه تا این رمز کرک بشه و هک بشه. این واقعا یه چیز خوب نیست، ولی من مثلا 12 بذارم این دیگه رمز هک نمیشه و به همین راحتی ما تونستیم یه رمزی بذاریم و یه رمزی پیدا کنیم توسط این سایت، به همین راحتی توسط الگوریتم هم هک شدنی نباشه. حالا میتونیم از این قوی تر هم حتی بذاریم، 2 تا دیگه حروف اضافه کنیم اینجا آخرش که رمزمون قوی تر بشه. مثلا چند تا کلمه دیگه هم اضافه کردم، چند تا رمزم غیر قابل هک بشه. پس حتما اینا رو در نظر بگیرین، از این رمزهای ساده ابتدایی اصلا استفاده نکنین. زیر 1 ثانیه این رمز هک میشه. میریم مثلا برای پسوردهای وای فایتون یا مثلا هر چیزی که دارین، مثلا نمیخوام مثال بزنم، استفاده میکنین به همین راحتی هک میشه که همینجوری هم دیدین. و ببینیم این هم هنوز نتونسته این رمز برامون پیدا کنه کدمون، ولی در کل با الگوریتم های پیشرفته هوش مصنوعی خیلی خیلی راحت میتونن رمزهای شما رو کرک کنن و به هر چیزی که دارید دست پیدا کنن. امیدوارم از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. حتما چنل من هم سابسکرایب داشته باشید، زنگوله کنارش هم بزنید تا ویدیو دیگه من از دست ندید. علی سکیورم و خدا نگهدار.